سلام خدمت همه دوستای عزیز. امروز اومدیم براتون اسکنر قدرتمند جی دی مکس پرو رو تست کنیم. این دستگاه دو سنسور است، دو تا سنسور قدرتمند داره. گزینه منوال اسکن دستی، اتوماتیک رو داره و لایو اسکن رو داره. ما اونجا یه حفره داریم تو عمق 4 متر. میخوایم براتون حفره‌شو رو بزنیم. دستگاه اتصالش رو وصل کردیم طبق آموزش‌های گذشته. اتصال رو وصل کردیم به دستگاه با بلوتوث رو میخوایم تست کنیم. تشریف بیارید. این دوستان ما سر خط وای میستیم، ما اینجا نقطه هدفمونه، از این ور وای میستیم سمت راست، شروع میکنیم به زدن. اولین تصویر بیاد، اولین تصویری که اومد 30 ثانیه میریم جلو، بعدی رو میزنیم، 30 ثانیه جلو، بعدی رو میزنیم، همینجوری ادامه میدیم تا خط ما پر بشه. پر که شد میایم سر خط 30 ثانیه به سمت چپ، اولی بالانس میکنه، دومی میزنه، 30 ثانیه 30 ثانیه. بعد از اینکه زدیم ما میبندیم تصویر برای ما میاد. نمیدونم الان نور میتونه ببینید یا نه. پررنگ افتاده داخل ما، همون حفره ماست که بالا ما تو عمق 4 متر زدیم. چون نور خورشید اذیت میکنه نمیشه قشنگ واضح نشونش داد. ببینید دقیقا اونجا بغل نردبون تو عمق 4 متری اون حفره ماست که ما کندیم و از بالا ما اسکنش کردیم. یعنی دقیقا اینجا. یه گزینه لایو اسکن هم داره که اونو واسهتون توضیح میدم و میذارم.